بریم با هم یک مرغ و بادمجون شکمپر رو یاد بگیریم و بیایم. اول از همه بادمجون رو از وسط، دقیقاً باید از وسط باشه، کات میکنم. و میام گوشت بادمجون رو نمیخوام تا تقج، به این صورت مربع مربع خوردش میکنم که بتونم به راحتی بادمجونم رو در بیارم و شکمش رو خالی کنم. شکم بادمجون رو کاملا خالی کردم. فقط یه نکته، اینجا میام یه مقدار نمک به بادمجونم میزنم و میذارم داخل آب که سیاه نشه و میام اینور بادمجونا که خالی کردم و حسابی ریزش میکنم و داخل مایتابه کمی سرخش میکنم که با متریالی که داخل بادمجون داره بره داخل فر و یک مرغ و بادمجون خیلی خوشمزه توش در بیاد. قبل از اینکه بادمجون رو سرخ کنم اول 2 قاشق پیاز نگینی رو اضافه میکنم به مایتابم با یه حبه سیر نگینی شده. پیاز رو حسابی تفت میدم. یه مقدار که عسلی شد بادمجون رو میریزم تفت میدم و میرم برای اضافه کردن مرغ و بادمجون. بعد از 2-3 دقیقه پیاز که حسابی تفت خورد نصف قاشق غذاخوری هم بهش زردچوبه اضافه میکنم. یه مقدار فلفل سیاه، یه مقدارم نمک. پیازم که سبک شد بلافاصله بادمجون رو اضافه بهش میکنم و اینم حسابی تفتش میدم. بادمجون با پیاز داره حسابی تفت میخوره. بعد از اینکه بادمجون و پیاز با هم دیگه حسابی تفت خورد 150 گرم هم مرغ اضافه میکنم و اینم حسابی تفتش میدم. مرغ حسابی تغییر رنگ داد. برای اینکه خوشمزهش کنم این مرغ و بادمجونو یه قاشق هویج نگینی، یه قاشق هم فلفل دلمه نگینی که بی‌نظیر میکنه این غذا رو. اینا رو با هم دیگه تفت میدم. 3-4 دقیقه بعدم گوجه نگینی دارم که اینجا اضافه میکنم تا یک رنگ خیلی خوشمزه بده. در ضمن میتونید شما از رب گوجه فرنگی هم استفاده کنید. این مایه مرغ و بادمجون ما دیگه آماده است. چه بویی داره. برم بریزم داخل شکم بادمجون، ولی قبلش یه مقدار این بادمجون رو من نمک، یه مقدارم فلفل سیاه، خیلی خالی نکردم شکم بادمجون رو. خود این بادمجون وقتی میره داخل فر برشته و کریسپی میشه، حسابی خوردنیه. اینم از این مایه خوش عطر میره داخل این شکم. به به نگاش کن. شکم بادمجونا رو پر کردم. میام از پنیر موتزارلا خیلی کم، زیاد پنیریش نکنید، میریزم روش. برای اینکه پنیرم طعم بدم یه مقدار فلفل پلوور خیلی کم، دوست ندارم زیاد تند شه. میذارم داخل فر با دمای 230 درجه به مدت 1 رو که حسابی این پنیر موتزارلای ما روش آب بشه و برشته و خوشمزه بشه و بیاد بیرون ببینیم یک مرغ و بادمجون خیلی حرفه‌ای با هم داشته باشیم. این بادمجون شکمپر معطوفر در اومده، نگاش کن، برشته و خوش رنگ. میذارمش داخل پلیت. این همون یکی، نگاش کن. کنارش هم یه سیخ گوجه کبابی. یه مقدار برای دیزاینش از گشنیز تازه استفاده میکنم، حسابی چاپ میکنم و میریزم روی این مرغ و بادمجون خوشگل و خوشمزه‌مون. به به. دیگه وقت تست رسید. بریم با هم این مرغ و بادمجون رو با هم دیگه تستش کنیم. نگاش کن. من یه مقدار از این پنیر با مرغ و بادمجون بردارم ببینم. به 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 به. ببین چی شده. بوش که خیلی خوبه. عالی شده. حتما این مرغ و بادمجون رو درست کنید و لذتش رو ببرید.